سلام. بریم محصول ارزونی که من از گراتیس خریدم و خیلی ازشون راضی بودم و با هم ببینیم. اولین محصول که من خیلی دوستش دارم این محصول برند مورادرمه که ساخت خود ترکیه است. روش نوشته Brightening Fruit Enzyme Powder Peeling. جوری توی ساشه های انقدی میاد. بعد این پودر رو میریزی کف دستت، یه ذره آب قاطیش می‌کنی، اینجوری میمالی به هم کف میکنه، میزنی به صورتت، یه لایه برداری خیلی ضعیف از پوست صورتت انجام میده. همون موقع پوست صورتت چند درجه روشن‌تر میشه، یه حس تمیزی خیلی خوبم بهت میده. بعد هفته‌ای 3 بارم میتونی استفاده کنی، مثلا یه روز در میون میتونی استفاده کنی. هر ساشه‌ش هم 4 5 بار حداقل میتونی استفاده کنی. اینطوری نیست که این یه دونش برای یه بار باشه. توی جعبه‌ش هم زیاده. محصول بعدی که من خودم خیلی دوستش دارم این ریملای ابرو پاستله یا شاید پاستل، من نمیدونم. برای منی که حوصله ندارم هر روز مثلا پاشم ابروامو مداد بکشم و اینا، خیلی چیز خوبیه. قشنگ مرتب میکنه، یه رنگ خیلی ملویی هم به ابروهاتون میده. من رنگ مشکیشو گرفتم، تیره ترین رنگشو گرفتم چون ابروامو رنگ نمیکنم، ولی خب رنگندی هم داشت. یه چیز خیلی ارزون و مسخره که هممون می‌خریم این تیغاست که خب برای صورت استفاده می‌کنیم، همتون می‌دونم میشناسیم. ولی من یه چیز تو گراتیس پیدا کردم، ندیده بودمش قبلا تو ایران. خب این از هموناست، از همون تیغاست ولی کوچولوشه برای ابرو. انقدر کارو راحت میکنه اصلا باورتون نمیشه. من ندیده بودم، اگه شما دیده بودین به من نگید ندید، من این اندازه‌ای ندیده بودم. مثلا اگه موقعی حال نداری ابروتو برداری و مثلا وقت نداری، نه سریع زیر ابرو بالا اب تمیز می‌کنی و مشتی میریم. محصول بعدی که خودم رو خیلی شگفت زده کرد به خاطر اینکه واقعا چست من بود، چست لیر بود. این ژل ابرو من نمیدونم مارکش هم چیه، LYKD همچین چیزی، معلومه برای ترکیه است. خیلی ارزون بود، اصلا فکر کنم از محصولایی که خود گراتیس تولید میکنه. آقا من ابروهای امام خمینی گونه ای هسته، کلا ابروهای خوشحالتی ندارم، مثلا اینجوری لیفت و اینا نیست. بعد خیلی ژل ابرو من تو ایران استفاده کردم از برندهای مختلف، برندهای خوب احساس میکنم برای ما کلاسیای خاورمیانه‌ای نیستش، به خاطر اینکه لیفت خوبی نداره، نگه نمیداره اونقدر خوب، یا مثلا یه چیزی بود که سفیدک میزد و اینا. این حالا که میگم واقعا فکر کنم مثلا زیر 50 لیر بود، مطمئن نیستم، اینو همون 6 ماه پیش خریدم هنوز تموم نشد. واقعا ژل ابرو خوبیه، ببین قشنگ لیفت میکنه، همینجوری هم نگه میداره تا هر ساعتی از روز که نشوریدش. من حتی یه بار شب با این خوابم برد، یعنی آرشم پاک نکردم، همینجوری خوابیدم، صبح پا شدم همچنان ابروام لیف بود، یعنی اینجوری نگه میداره، واقعا دستشو درد نکن. که خیلی داره ویدیو طولانی میشه، خب اگه خوشتون اومد از این ویدیوها یا بگید پارت 2 هم بسازم. همین دیگه، بوس بهتون، خدافظ.